صبح بخیر سارا. Good morning, Sarah. How are you today? صبح بخیر سارا. خوبم ممنونم. واسه چکاپ کلی اومدم. I'm fine, thank you. I'm here for my regular checkup. خوبم ممنونم. واسه چکاپ کلی اومدم. بله متوجهم. فقط نیاز دارم یه نگاهی به کارت بیمتون بندازم. Okay, I see. I'll just need to take a look at your insurance card. بله متوجهم. فقط نیاز دارم یه نگاهی به کارت بیمتون بندازم. خوب همه چیز به نظر خوب میرسه. دکتر تا چند دقیقه دیگه پیشتون خواهند بود. Okay, everything looks good. The doctor will be with you in just a few minutes. خوب همه چیز به نظر خوب میرسه. دکتر تا چند دقیقه دیگه پیشتون خواهند بود. ممنون. Thank you. ممنون. سلام سارا. خوشحالم دوباره میبینمت. Hello, Sarah. It's good to see you again. سلام سارا. خوشحالم دوباره میبینمت. سلام دکتر اسمیت. Hi, Dr. Smith. سلام دکتر اسمیت. چرا با من نمیای اتاق معاینه؟ Why don't you come with me back to the exam room? چرا با من نمیای اتاق معاینه؟ لطفاً بشین روی صندلی. Please have a seat in the chair. لطفاً بشین روی صندلی. تا الان که همه چیز خوبه. چند تا پوسیدگی جزئی میبینم که باید پرشون کنیم. و همینطور یه علائمی از التهاب لثه. Everything looks good so far. I see a few minor cavities that we'll need to fill. I also see some signs of gingivitis. تا الان که همه چیز خوبه. چند تا پوسیدگی جزئی میبینم که باید پرشون کنیم. و همینطور یه علائمی از التهاب لثه. التهاب لثه؟ Gingivitis? التهاب لثه؟ بله، یه تورم لثه هست و مشکل رایجی هستش. اما مهمه که درمان بشه چون میتونه منجر به بیماری جدی بیشتری برای لثه بشه. Yes, it's an inflammation of the gums. It's a common problem, but it's important to treat it because it can lead to more serious gum disease. بله، یه تورم لثه هست و مشکل رایجی هستش. اما مهمه که درمان بشه چون میتونه منجر به بیماری جدی بیشتری برای لثه بشه. چه کاری برای درمانش میتونم انجام بدم؟ What can I do to treat it? چه کاری برای درمانش میتونم انجام بدم؟ یه نسخه برای دهانشویه بهت میدم که میتونه توی کاهش تورم کمک کنه. همچنین پیشنهاد میکنم بیشتر مسواک بزنی و نخ دندان استفاده کنی. I'll give you a prescription for a mouthwash that will help to reduce the inflammation. I also recommend that you brush and floss your teeth more often. یه نسخه برای دهانشویه بهت میدم که میتونه توی کاهش تورم کمک کنه. همچنین پیشنهاد میکنم بیشتر مسواک بزنی و نخ دندان استفاده کنی. اوکی این کارو میکنم. Okay, I'll do that. اوکی این کارو میکنم. همینطور نیاز دارم یه عکس بگیرم. ببینم آیا مشکلات دیگه ای هم هست؟ I'll also need to take an x-ray to see if there are any other problems.
همینطور نیاز دارم یه عکس بگیرم. ببینم آیا مشکلات دیگه ای هم هست؟ خب همه چیز خوب به نظر میرسه. برای 6 ماه دیگه یه وقت تمیز کردن برات میذارم. Okay, everything looks good. I'll schedule you for a cleaning in 6 months. خب همه چیز خوب به نظر میرسه. برای 6 ماه دیگه یه وقت تمیز کردن برات میذارم. ممنونم دکتر اسمیت. Thank you, Dr. Smith. ممنونم دکتر اسمیت. خواهش میکنم. You're welcome. خواهش میکنم. یه سوال دیگه هم داشتم. تازگی‌ها نسبت به غذاهای سرد حساسیت دارم. چیزی هست که باید نگرانش باشم؟ I have one more question. I've been having some sensitivity to cold foods lately. Is that something to be concerned about? یه سوال دیگه هم داشتم. تازگی‌ها نسبت به غذاهای سرد حساسیت دارم. چیزی هست که باید نگرانش باشم؟ میتونه علائم پوسیدگی دندان یا بیماری لثه باشه. دفعه بعد که اومدی نگاه دقیق‌تری به دندونات میندازم. It could be a sign of tooth decay or gum disease. I'll take a closer look at your teeth next time you come in. میتونه علائم پوسیدگی دندان یا بیماری لثه باشه. دفعه بعد که اومدی نگاه دقیق‌تری به دندونات میندازم. باشه ممنون. Okay, thank you. باشه ممنون.